از میان ابرها قلعه بلندی نمایان شد که سر به فلک کشیده بود. جوانی دلاور بر اسب بالای کوه ایستاده بود، اما این جوان شاهزاده‌ای بود که چشمی به شاهی نداشت. اگه حالت گرفته است، چشات پف کرده و خسته است، پاشو چای دم کن، کیک تو فرن، بشین و گوش کن به داستان این و فن. سلام، من ایمان نجیمی هستم و این اپیزود 22 شاهنامه به نثر از پادکست داستامینوفنه. داستامینوفن پادکستیه که من داخل اون برای شما قصه میخونم. یادتون نره که حتما کانال ما رو در یوتیوب سابسکرایب کنید و اگر این ویدیوکست رو دوست داشتید لایک و کامنت رو هم فراموش نکنید. امیدوارم که از شنیدن این اپیزود لذت ببرید. توی قسمت 21 از به ایران رسیدن کیخسرو به همراه گیو گفتیم و تصمیم کیکاووس برای جانشین کردن کیخسرو با خودش. اما این میون طوس سر ناسازگاری برداشت و به اعتراض گفت که جانشین کیکاووس باید فریبرز پسرش باشه نه نوش، و همین باعث درگیری طوس و گودرز پهلوان شد. پس کیکاووس تصمیم گرفت برای انتخاب جانشین این دو پسر رو آزمایش کنه و اون آزمایش فتح دژ شگفت‌انگیزی به نام دژ بهمن بود. هر کدوم که دژ رو فتح کنن پادشاه آینده ایران میشن. طوس سپاه عظیمی رو به همراه فریبرز به اردبیل برد. مسیر طولانی و کوهستانی بود. سرما تاب و توان را از اسب‌هاشون گرفته بود، اما در نهایت به دژ بلند و شگفت‌انگیزی به نام دژ بهمن رسیدن. اما دژ بهمن طلسم عجیبی داشت. برعکس راهی که اومده بودن، این مسیر منتهی به دژ جوری طلسم شده بود که هرچه پیش میرفتی هوا گرمتر و سوزانتر میشد. بعد از مدتی به قدری هوا گرم شد که انگار از زمین آتش زبونه میکشید. پهلوان‌های ایرانی با این گرما توی زره میسوختن. دژ در قله کوهی بلند ساخته شده بود که بالای اون همیشه بین ابرها پنهان بود. وقتی دژ از دور پیدا شد، طوس به فریبرز گفت: به پیرامون دژ یکی راه نیست و اگر هست از ما کس آگاه نیست. تو اندیشه در دل نیاور بسی، تو نگرفتی این دژ نگیرد کسی. بگشتند 1 هفته گردن درش، به جایی ندیدند پیدا درش. پس ناامید از پیدا کردن راهی برای ورود به دژ به سمت ایران شهر برگشتند. هنوز طوس و فریبرز در راه برگشت بودن که به گودرز پیر خبر دادن اونها دست از پا درازتر دارن برمیگردن. گودرز فرمان داد تا سپاه آماده شن و کیخسرو روانه دژ بهمن شد. کیخسرو وقتی به نزدیک دژ بهمن رسید از فیل پایین اومد و به اسب نشست. دبیر رو فرا خوند و نامه‌ای به زبان پهلوی نوشت از این قرار: این نامه‌ای است از بنده کردگار، کیخسرو نامدار، که با لطف یزدان از بند اهریمن در هر کجا که بود بجست. اکنون تو ای بهمن جادو، ای تیر روان، بدان که گر این دژ بر و بوم اهرمن است، جهان آفرین را به دل دشمن است. به فر و به فرمان یزدان پاک، سراسر به گرز اندر آرم به خاک. چو خم دوال کمند آورم، سر جادوان را به بند آورم. وگر خود خجسته سروش اندر است، به فرمان یزدان یکی لشکر است.
همان من از دست اهر منم، که از فر و برز است جان و تنم. به فرمان یزدان کند این تهی، که این است پیمان شاهنشهی. وقتی نامه کامل شد کیخسرو دستور داد تا نیزه بلندی بیارن. نامه رو به نوک اون بست و به گیو گفت که اون نیزه رو همراه با دعایی که بهش بود به دیوار دژ پرتاب کنه. اما وقتی نیزه به دیوار دژ فرو رفت چند لحظه گذشت، نامه ناپدید شد و دیوار دژ با صدای قرشی عظیم در هم شکست. کیخسرو هی به شبرنگ بهزاد زد و دستور داد تا دژ رو تیرباران کنند. جهان گشت چون روی زنگی سیاه، چه از باره دژ چه گرد سپاه. تو گفتی برآمد یکی تیر ابر، هوا شد به کردار کام هژبر. ز دیوان بسی شد به پیکان هلاک، بسی زهر کفت فتاده به خاک. از آن پس یکی روشنی بردمید، شد آن تیرگی سر به سر ناپدید. جهان شد به کردار تابنده ماه، به نام جهاندار پیروز شاه. بعد از این پیروزی و فتح کیخسرو با سپاهش به سمت آذربایجان رفت. در اونجا شهر و باغ و کاخ بنا کرد و گنبد و بارگاهی به نام آذرگشسب ساخت. کم کم موبدان و ستاره شناسان کنار اون معبد جمع شدند. کیخسرو هم 1 سال در اونجا موند تا شهر سر و سامون بگیره و بعد به سمت کیکاووس برگشت. اما اگر یادتون باشه گفته بودیم که کاووس از کیخسرو قول گرفت تا انتقام خون سیاوش رو از توران و افراسیاب بگیره. این پیمان رو به روی کاغذ نوشتن و رستم تهمتن هم اون رو گواهی کرد. بعد از اون کیخسرو با همه پهلوانها و خاندانهای ایرانی پیمان بست تا در انتقام خون سیاوش شرکت کنند. همه در فکر و اندیشه این بودن که چطور جنگ رو شروع کنند. رستم گفت در زابلستان شهری هست که در گذشته تورانیا اون رو از ایران گرفتن، اما منوچهرشاه تورانیا رو از اونجا بیرون کرد. اما حالا در دوره کیکاووس تورانیا دوباره اون شهر رو گرفتن و مردم اون شهر به افراسیاب باج و خراج میدن. کیخسرو دستور داد سپاهی به فرماندهی فرامرز پسر رستم روونه اون شهر بشه و اونجا رو از تورانی ها پس بگیره و بعد به فرامرز و سپاهش دستور داد تا خاک ایران رو تا مرز هندوستان از چنگ تورانی ها آزاد کنند. اما کیخسرو شخصاً به فرامرز گفت فرامرز، اگر کسی با تو نجنگی تلاشی برای زیان رساندن بهش نکن. این رو بدون که تو فرزند بیداردل رستمی، از بن سام و از نیرمی. حالا ما در مرز هندوستان فقط تو رو داریم. تو پادشاه اون دیاری. به هر کجا که رسیدی یار و یاور درویشان باش. حالا برو که یزدان از تو خوشنود باشه. اما بگیم از طوس سپهدار. وقتی که طوس در شکستن طلسم بهمندژ با فریبرز مغلوب شدن، پادشاهی کیخسرو رو پذیرفتن. اما طوس نگهبان اختر کاویان بود. اختر کاویان یا درفش کاویان رو هم در قسمت‌های اول این پادکست گفتیم که درفشی بود که کاوه آهنگر بعد از بیرون اومدن از کاخ ضحاک میون میدون با چرم آهنگری که به کمر داشت به سر نیزه زد و از اونجا بود که مردم هم جمع شدن و با یاری فریدون حکومت 1000 سالی ضحاک رو نابود کردن. اما این درفش طی سالها به زر و سکه و طلا آمیخته شد و حتی تا دوره ساسانیان درفش و پرچم رسمی بود. اما با حمله اعراب این درفش کاویان پاره پاره شد و از بین رفت متاسفانه. برگردیم سر داستان. اما طوس درفش کاویانی و کفش زرین سپهبدیش رو پیش کیخسرو آورد و گفت این درفش رو با سپهبدی ایران به کسی بده که شایسته اون باشه. کیخسرو گفت طوس، در تمام لشکر ایران
از تو شایسته تر کسی نیست. اختر کاویان رو نیکو نگه دار و این زرین کفش هم فقط شایسته خود توه. طوس بار دیگه پذیرفت و به سمت ایوان خودش برگشت. اما در سمت دیگه فرامرز جوان پسر رستم دستان با سپاهش به سمت زابل تا مرز هندوستان در حرکت بود. کیخسرو که از راهی شدن سپاه فرامرز خیالش راحت شد، سراغ طوس اومد و گفت: سپهبد، حالا نوبت توه. سپاه ایران آماده کن و به جنگ تورانی ها برو. درفش کاویانی رو حتما همراه خودت روونه جنگ کن. هوا سرخ و زرد و بنفش، ز تابیدن کاویانی درفش. به گردش سواران گودرزیان، میان اندران اختر کاویان. طوس با لشکر عظیمی درفش کاویان افراشته و کفش زرین سپهبدی به پا، پهلوان‌های خاندان نوذر به دنبالش آماده حرکت شدند. کیخسرو برای بدرقه سپاه جلو اومد و گفت: دلاورا، سپهبد شما طوسه، پس همه گوش به فرمان اون باشید. بعد هم رو به طوس کرد و گفت: ای نامدار، تو به فرمان من روانه جنگ میشی. به یاد داشته باش در راه کسی رو نیازاری. کشاورزان و پیشوران و هر کسی که جنگی نیست نباید گزندی ببینه. در راه توران اول به قلعه‌ای در کوه میرسی. به هیچ عنوان سراغ اون قلعه نرو. در اون قلعه فرود برادر من با جریره مادرش دختر پیران زندگی میکنه. جریره همسر اول سیاوشه. از ایران زمین کسی رو نمیشناسه. نمیخوام گزندی به برادرم برسه. طوس گفت: هرگز از فرمان تو فراتر نمیرم. کیخسرو وقتی طوس رو راهی کرد به سراغ رستم اومد و گفت: ما هم تا چند روز دیگه در پی اونها باید روانه توران بشیم. اما بگیم از طوس و سپاهش که بعد از روزها به دوراهی رسیدن. یک سمت بیابانی خشک و خالی بود و سمت دیگه راهی سبز و پرآب و علف. سپاهیان سر دوراهی ایستادن تا ببینن طوس چه فرمانی میده. وقتی طوس رسید به گودرز گفت: ای پهلوان، چطور به این راه خشک بریم؟ بهتره که راه کوهستان رو پیش بگیریم. گودرز در جواب طوس گفت: کیخسرو تو رو پیشرو سپاه کرده، اما تأکید کرد که از راه کوهستان نری. تو هم از دستورش نافرمانی نکن. اما طوس خودرأی موافقت نکرد و راهی مسیر کوهستانی شد. به فرود خبر رسید که لشکر بزرگی به دژ نزدیک میشه. سپاه برادرت از ایران زمین همی سوی توران گراید به کین سیاوش سپاه بزرگ، فرستاده با کین خواه سترگ. فرود وقتی از قصد کینخواهی برادر آگاه شد گفت: حالا که اونا به کینخواهی پدرم روونه جنگ با افراسیاب هستن، منم با اونا همراه میشم تا توی این جنگ سپاه ایران رو همراهی کنم. برفتند پویان، تخار و فرود، جوان را سر بخت برگشته بود. جوانی که جانش بخواهد پرید، کجا میتواند به پیری رسید. این بود اپیزود 22 شاهنامه به نثر. امیدوارم از شنیدن و دیدنش لذت برده باشید. یادتون نره که حتما به کانال ما سابسکرایب کنید و لایک و کامنت هم همینطور، اگر این پادکست رو دوست دارید. تا قصه بعدی، قصتون بی غصه.